گاه معماری بازی نوری است که در هیچ پلانی دیده نمی شود. آرامشی است که در هیچ نما و مقطعی نمی گنجد و رایحه‌ای است که از هیچ نمای سه‌بعدی به مشام نمی رسد. اتمسفری است که در لحظه ورود درون ما را تسخیر می کند. این همان لحظه جادویی معماری است. درود بر شما همراهان گرامی پادکست تاقچه. در این اپیزود به سراغ کتاب اتمسفر می رویم. اثری برگرفته از یکی از سخنرانی‌های پیتر زومتور، معمار سوئیسی که از معماری به عنوان تجربه‌ای حسی و انسانی سخن می‌گوید. او می‌گوید اتمسفر سبک من است. در این اپیزود ما هم به دنبال همان سبک حسی خواهیم رفت. پیتر زومتور معمار سکوت و حضور است. او در سال 1943 در سوئیس به دنیا آمد و پیش از آن که معمار شود شاگرد نجار بود. در همان کارگاه‌های کوچک چوب آموخت که مصالح فقط ماده نیست، بلکه گرما، حافظه و زبان مخصوص به خود را دارد. بعدها در نیویورک و گراف بندن همین شناخت را با معماری پیوند زد تا فضاهایی بسازد که حضور، نور، صدا و سکوت در آن جریان داشته باشد. زومتور میگوید من به دنبال سبکی تازه نیستم، فقط میخوام بفهمم چیزها برای من چه معنایی دارد و چگونه میتوانم فضاهایی بسازم که انسان در آن احساس زندگی کند. او معمار نمایش و جلوه‌گری نیست، معمار تجربه است، کسی که باور دارد معماری باید احساس شود. زومتور در آغاز سخنرانیش میگوید کیفیت معماری را نمیتوان تنها در خطوط پلان یا در تاریخ بنا و یا در نمایش آثار در مجلات خلاصه کرد. همیشه چیزی فراتر در کار است که میتوان آن را با واژه اتمسفر توصیف کرد. حسی که در لحظه ورود ما را تکان میدهد. او میگوید وقتی وارد ساختمانی میشوم در یک لحظه حس خود را نسبت به آن میفهمم. زومتور به تأثیر نخستین مواجهه باور دارد. اتمسفر در همان ثانیه‌های اول از راه حواس به ادراک میرسد، از نور، دما، بو، صدا و حتی از جنس مصالح. ذهن ما بی آنکه بخواهیم بر اساس همان واکنش حسی و درونی تصمیم میگیرد که در فضا بمانیم یا نه، آن را دوست بداریم یا از آن دور شویم. او میگوید این واکنش شبیه سازوکاری است که برای بقا در وجود ما شکل گرفته، غریزه‌ای که بیدرنگ ما را به چیزی جذب یا از آن دور می‌کند. علاوه بر معماری، به شکلی قدرتمندتر این حس ناگهانی، صادق و بی‌واسطه را در برابر موسیقی نیز تجربه می‌کنیم. همان گونه که زومتور میدانی شهری را توصیف می‌کند، می‌توان به پیاده‌راه چهارباغ اصفهان اندیشید. در یک عصر پاییزی وقتی هوا اندکی خنک و آفتاب مایل است، میتوان در چهارباغ قدم زد و همان چیزی را حس کرد که زومتور از آن سخن میگوید. اتمسفر در لحظه ورود آشکار می شود. نوری نرم از لابلای شاخه های چنار و نارون میتابد، بوی نم باران تازه یا بوی قهوه و چای کافه های روباز در هم میآمیزد. صدای آب در جویها، خنده رهگذران و خشخش برگ‌ها زیر پا فضا را لبریز از حضور می‌کند. معماری و شهرسازی در اینجا در خطوط و بناها خلاصه نیست، در احساسی از بودن است. همانطور که زومتور میگوید چیزها، آدمها، صداها و رنگها با هم سخن میگویند. اما چهارباغ همیشه چنین نبوده است. سالهایی بود که به جای سنگفرش پیاده راه ماشین‌ها بر آسفالت می‌تاختند. صدای بوق صدای آب را خاموش می‌ساخت و آبران در میان دود و فلز غریبه‌ای در خانه خود بودند. امروز اما با بازگشت صدای گام‌ها بر سنگفرش، درختان و گیاهان انگار نفس می‌کشند. ریتم تازه‌ای از زندگی با حضور موسیقی نادیدنی از نور، صدا، طبیعت و خاطره شکل گرفته است.
اتمسفر میتواند همین باشد، چیزی که وقتی فضا و انسان به گفتگو میرسند در لحظه کوتاه پدید میآید، همان لحظه جادویی یا اعجاز واقعیت که زومتور از آن سخن میگوید، لحظه‌ای که فضا پیش از آن که دیده شود احساس می شود. زومتور باور دارد حس درونی ما از فضا به اتمسفر آن و حال و هوای حضور انسانها در آن بستگی دارد. خلق اتمسفر در معماری نوعی مهارت است، هنری که معماران باید بیاموزند. مهارتی فراتر از اصول طراحی و فرمول‌های ترکیب بندی که در هماهنگی حواس و حضور بساوایی مواد، بو، دما، نور و کیفیت صوتی فضا معنا پیدا می‌کند. آنچنان که در بدو ورود تجربه مخاطب را تحت تأثیر قرار می‌دهد. درباره نقش حواس پنجگانه در شکل‌گیری این تجربه در اپیزودی با عنوان چشمان پوست پیشتر سخن گفته‌ایم. جایی که آموختیم معماری تنها دیده نمی‌شود، بلکه شنیده، لمس و استشمام می‌گردد. زومتور میپرسد چگونه میتوان اتمسفر معماری را ساخت، چیزی که در همان لحظه نخست ما را درگیر کند و درونمان طنین بیاندازد. او در پاسخ 9 کیفیت زنده را برمی‌شمارد، عناصری که به باورش جوهره تجربه واقعی معماری را میسازند. پاسخ نخست او در واژه بدنمندی معماری نهفته است. هر بنا همچون بدن انسان دارای اسکلت، اندامها و پوسته‌ای است که همه در هماهنگی با یکدیگر عمل می‌کنند. بخشی از این بدن درونگرایانه و پنهان است، مانند استخوان و عضله، و بخشی در تماس با جهان بیرون قرار دارد، همان پوستی که ما را در بر می‌گیرد و لمس می‌کند. زومتور می‌گوید معماری توده‌ای جسمانی است، توده‌ای که همچون بدنی زنده ما را احاطه می‌کند، نه بدن مفهومی، بلکه خود بدن که با ترکیب مصالح ساخته می‌شود. همان گونه که گرمای چوب یا زبری سنگ را با پوست حس می‌کنیم، معماری نیز باید از راه لمس تجربه شود، نه فقط از راه چشم. در حمام والس اندیشه زومتور درباره بدنمندی معماری به کاملترین شکل تحقق یافته. سنگ‌های کوارتز کوهستان همچون عضلات و استخوان‌های فضا عمل می‌کنند. آب در رگ‌های آن جاری است و بخار و نور بر سنگ و بتون چون پوستی نازک بر تن بنا می‌نشیند. هر دیوار دما، بافت و طنین مخصوص خود را دارد و بدن ما با قدم زدن در میان آن به گفتگویی حسی با مصالح وارد می‌شود. زومتور در این اثر معماری را نه تصویری برای دیدن، بلکه بدنی برای لمس کردن می‌سازد. بدنی که وزن دارد، نفس می‌کشد و ما را در بر می‌گیرد. در اینجا فضا تنها احاطه کننده نیست، خود ماده است که ما را لمس می‌کند و پاسخ بدنمان را برمی‌انگیزد. سنگ‌های محلی کوارتز تا درون آب امتداد می‌یابد، چنانکه گویی در استخری طبیعی از دل صخره‌ها شنا می‌کنی. نور و سایه در شکاف‌های سقف بازی می‌کنند. رنگ‌ها در آب می‌لرزند و دماهای متفاوت گرم و سرد اتمسفرهای متنوعی می‌سازند. در یک بخش آوای چرخان آب شنیده می‌شود، در دیگری حوض آب داغ است، آن سو حوضی با دیوارهای خیس که پژواک صدا را چند برابر می‌کند و کمی آن طرفتر حوضی روشن از نور و بخار. هر بخش جهانی کوچک از حس، دما و صداست، گویی در دل کوهستان میان صخره‌ها و چشمه‌های طبیعی فصلی از زمین را تجربه می‌کنی. سنگ‌ها در ابعادی انتخاب شده‌اند که با بدن انسان سازگارند، به اندازه دست و به مقیاس بدن. نور ملایم از شکاف سقف میتابد و انعکاس مواج آب در دیوارها که با نور پردازی درون آب تشدید می شود فضا را زنده و آرامش بخش می سازد. حمام والس همان بدن زنده است که زومتور از آن سخن می گوید. بدنی از سنگ، آب، نور و بخار که میان ما و جهان ایستاده و ما را در آغوش خود می گیرد.
در پاسخ دوم زومتور از همسازی مواد سخن میگوید، رازی که او آن را شوقی پایان ناپذیر برای کشف و تجربه میداند. او باور دارد که مصالح همچون موجودات زنده در کنار هم واکنش نشان میدهند و هر ترکیب تازه کیفیتی منحصر به فرد میآفریند. چوب در کنار بتون، سنگ در کنار فلز یا آب در کنار نور، هر یک ترکیب اتمسفری تازه میآفرینند. زومتور هشدار می‌دهد که اگر کیفیت مواد بیش از حد از هم دور یا بیش از اندازه نزدیک باشند، هماهنگی از میان می‌رود و یکی از مصالح فدا می‌شود. او در یکی از تجربه‌هایش چوب سدر را برای پوشش دیوارهای بتونی برگزید. ابتدا گمان می‌کرد سدر بیش از حد نرم است، اما وقتی در فضا قرار گرفت، نرمی و گرمایش سردی بتون را زنده می‌کرد. راز همسازی مواد در نسبت دقیق میان حضور و وزن، سختی و لطافت و واکنش حسی آنها نهفته است. هر مصالح شخصیت و صدای خود را دارد و هنر معمار ساختن فضایی است که این صداها در آن با هم همنوا شوند. در پاسخ سوم زومتور به صدای فضا می‌پردازد. پاسخ به همان پرسش آغازین، چگونه می‌توان اتمسفر معماری را ساخت؟ او می‌گوید هر فضا همچون سازی بزرگ است، صدا را در خود جمع و تقویت می‌کند و به شیوهی منحصر به فرد باز می‌تاباند. تنین هر فضا وابسته به شکل، جنس و بافت مصالح آن است. کف چوبی همچون بدنه ویولون است که ارتعاش را در خود میپروراند، اما بتون و فلز تنینی متفاوت دارند. او یادآوری میکند که بسیاری از مردم به صدای فضا بی‌توجه‌اند، در حالی که هر فضا صدای درونی دارد، حتی در سکوت. خودش خاطری از کودکی میآورد، صدای کوبیده شدن قابلمه‌ها در آشپزخانه که به او حس حضور مادر و آرامش میداد. این ایده در پاویلیون صدای سوئیس برای نمایشگاه جهانی اکسپو 2000 در هانوفر به شکلی عینی تحقق یافت. بنا از تخته‌های کاج بدون میخ و چسب ساخته شده بود که تنها با کابل‌های فولادی به هم بسته شده بودند. همین ساختار خود به گونه‌ای ساز بدل شده بود. وقتی باران بر سقف فلزی بنا میبارید، صدای قطره‌ها درون فضا میپیچید و تمرین آب از میان چوب‌ها عبور می‌کرد. هر گام، هر گفتگو و یا اجرای موسیقی پژواکی نرم و زنده می‌یافت. گویی کل بنا سازی بزرگ بود که با حضور انسان نواخته می‌شد. برای زومتور صدا در این پروژه نه تنها بخشی از تجربه فضا، بلکه بخشی از بدنه آن بود. اتمسفری شنیداری که با هر حرکت، لمس یا پژواک معنا پیدا می‌کرد. در گام چهارم زومتور به دما یا گرمای فضا و تأثیر آن بر اتمسفر معماری اشاره می‌کند. کیفیتی که به ظاهر فیزیکی است، اما درک آن به همان اندازه روانی و عاطفی است. او می‌گوید هر ساختمان دمای خاص خود را دارد، نه فقط به معنای درجه دمای هوا، بلکه احساسی از گرمی یا سردی که از جنس مصالح، نور و بازتاب بر بدن یا حتی لمس سطوح با دست یا پاها ناشی می‌شود. زومتور توضیح می‌دهد که چگونه در پاویلیون سوئیس برای نمایشگاه جهانی هانوفر از چوب به عنوان ماده اصلی استفاده کرد و نتیجه این شد که در روزهای گرم فضای درون همچون جنگلی خنک بود و در هوای سرد به طرز شگفتی گرمتر از بیرون حس می‌شد. او یادآور می‌شود که مصالح گرما را از بدن ما جذب یا به سوی آن بازتاب می‌کنند. فولاد در زمستان سرد است و دمای فضا را پایین می‌کشد و در تابستان یا در برابر خورشید گرما را دوچندان می‌تاباند. اما چوب دمایی انسانی دارد، گرمایی که با پوست و حس ما هماهنگ‌تر است. برای زومتور گرما و سرما تنها ویژگی‌های فیزیکی نیستند، آنها بخشی از زبان حسی فضا هستند، زبانی که بدن پیش از ذهن آن را درک می‌کند.
در بخش پنجم زومتور از اشیاء بیرونی سخن میگوید، چیزهایی که در فضا گرد آمدند و با حضور خود اتمسفر را کامل میکنند. او میگوید وقتی وارد خانه یا اتاقی میشوم، چیزهایی را که مردم در اطراف خود نگه میدارند با دقت نگاه میکنم. اشیایی که شاید کوچک و روزمره باشند، اما از رابطه‌ای عاطفی و صمیمی با انسان حکایت دارند. این پیوند همان چیزی است که فضا را زنده و معنادار می‌کند، چرا که هر شی ردی از زندگی و حافظه در خود دارد. او نمونه‌ای از بازدیدش از خانه‌های بینفیلد را در کل می‌آورد، جایی که در میان کتاب‌ها، سازها و اشیاء ساده روزمره نوعی حضور گرم و انسانی را احساس کرده بود، اتمسفری که از جمع همین جزئیات شکل می‌گرفت. این نگاه یادآور اندیشه‌های باشلار است که در اپیزود قبلی تاقچه درباره‌اش گفتیم، آنجا که در بوتیقای فضا بیان می‌کند که خانه گنجینه خاطرات است. هر شی و هر گوشه حامل ردی از بودن ماست، ردی از زمان و لمس زندگی. در ادامه زومتور از چیزی میان آرامش و اغوا سخن میگوید، از تعادلی ظریف میان سکون و حرکت و یا هدایت و رهایی که ششمین راز او برای خلق اتمسفر است. او باور دارد که معماری تنها هنر طراحی فضا نیست، بلکه هنر طراحی زمان نیز هست، چرا که تجربه فضا در گذر از آن و در زمانمندی حرکت و سکون شکل میگیرد. همانطور که موسیقی در طول زمان نواخته می شود و با لحظه های مکث و طنین اوج و فرود می گیرد، معماری نیز در حرکت بدن بین هدایت و سکون زنده می شود. او در طراحی تلاش می کند فضاهایی بیافریند که نه فقط مسیر گذر، بلکه دعوتی به ماندن و تجربه کردن باشد. در حمام والس وقتی از حوضی به حوض دیگر می روی، چیزی تو را پیش می برد بیان که بدانی چرا. ترکیبی از نور، بخار، طنین آب و تغییر دما که درونت را با حرکت بیرون هماهنگ می‌کند. برای زومتور معماری در همین میان اتفاق می‌افتد، جایی بین سکون و سفر، میان آرامش و اغوا، جایی که نور، صدا، مسیر و چشمانداز ما را به آرامی از جایی به جای دیگر می‌کشاند. او می‌گوید معماری باید چون سکانس‌های سینما عمل کند. هر صحنه ما را بیان که متوجه شویم به صحنه بعدی می‌برد. در این میان هدایت، اغوا، حرکت، آزادی و سکوت در کنار هم ریتم تجربه را می‌سازد. از آماده سازی تا شگفتی یا از برانگیختگی تا آرامش. با تمهید چنین سکانس هایی فضا ما را نه به اجبار بلکه با جذبه خویش پیش میبرد. در بخش هفتم زومتور از یکی از عمیق‌ترین کیفیت‌های معماری سخن می‌گوید: تنش میان درون و بیرون. او می‌گوید معماری بخشی از جهان را از آن خود می‌کند و در قالب جعبه‌ای کوچک باز می‌سازد، جایی که ناگهان درون و بیرون معنا می‌یابد. در این گذار چیزی رخ می‌دهد که او آن را حس مکان می‌نامد. لحظه‌ای که ناگهان در می‌یابیم در فضای داخلی هستیم که ما را در بر گرفته و از دنیای بیرون جدا می کند و نوعی تمرکز در ما پدید بیاورد. فضا ما را در وضعیتی بین خلوت و در جمع بودن یا بین عرصه انفرادی و عمومی معلق می کند. او می گوید معماری همچون قلعه‌ای است که به جهان بیرون می گوید من هستم، من می توانم، من می‌خواهم، اما در این حال بخشی از درون خود را پنهان می‌کند و نمی‌خواهد همه دنیای درونی را به نمایش بگذارد. همین بازی میان آشکار و نهان و میان دیدن و نادیدن است که فضا را تعریف می‌کند. این معمار است که تعیین می‌کند چه منظره‌ای از پنجره دیده شود یا چه چیزی از درون خانه آشکار شود، چه چیزی پنهان بماند یا بنا چه تظاهر عمومی داشته باشد و چگونه با شهر و مردم سخن بگوید.
چنین تجربه ای را میتوان در معماری سنتی ایران نیز یافت. درونگرایی آرامی که پشت دیوارهای بلند و بی ادعا پنهان است، اما در حیاط مرکزی ناگهان گشوده می شود و از دل درون جهانی بیرونی می آفریند. در بناهای عمومی تر نیز همین گفتگو میان آشکار و پنهان ادامه دارد. از پس مشبک‌ها، عروسی‌ها، هشتی‌ها تنها بخشی از بیرون دیده می شود، آنقدر که خیال بیدار بماند و فاصله میان دیدن و نادیدن خود به بخشی از تجربه فضا تبدیل شود. در هشتمین راز زومتور از سطوح صمیمیت در معماری سخن میگوید، از نسبت میان بدن انسان و ابعاد فضا و تأثیر نزدیکی و فاصله‌ای که میان ما و اشیاء پیرامون برقرار می شود بر مقیاس انسانی. او می نویسد برخی فضاها ما را در خود میپذیرند و احساس امنیت میبخشند، در حالی که برخی دیگر ما را بیگانه یا کوچک میسازند. زومتور این تجربه را نه با مقیاس هندسی بلکه با نوعی مقیاس بدنی توصیف می کند، با نسبت میان وزن، اندازه و فاصله چیزها از ما. وقتی مقیاس فضا با بدن انسان هم نوا شود، آرامش و حضور انسانی در فضا جریان می‌یابد. او مثال می‌آورد از ویلای روتوندا اثر آندرا پالادیو، بنایی که با وجود شکوه و تقارنش وقتی وارد آن می‌شویم صمیمی و انسانی احساس می‌شود. فضایی که نه بر انسان سلطه دارد و نه در برابرش فرو می‌ریزد، بلکه با او در یک مقیاس قرار می‌گیرد. زومتور می‌گوید معماری فقط کشیدن خطوط روی نقشه نیست. دیوار تنها یک مرز نازک 22 سانتی متری میان درون و بیرون نیست. خود دیوار یک توده است با جرم، عمق و احساس. او می‌خواهد فضا طوری ساخته شود که تهی درون احساسی چون توده نامرئی داشته باشد و بر اساس فاصله و مقیاس سلسله مراتب صمیمیت را انسانی سازد. زومتور به عنوان نهمین عامل مؤثر بر اتمسفر از تابش نور بر اشیا سخن میگوید، از لحظه‌ای که نور و تاریکی با هم وارد گفتگوی شاعرانه میشوند. نور و سایه با ایجاد سطوح درخشان، نیمه روشن و تاریک به فضا عمق و بعد میبخشند. او از برگ‌های طلایی در یک اثر هنری یاد می‌کند که در ژرفای تاریکی انتهای سالن می‌درخشند. برگ‌هایی که کوچکترین ذرات نور را چون جواهری زنده در دل سایه باز می‌توانند. برای زومتور معماری یعنی ساخت توده‌ای نامرئی داخلی و سپس رها کردن نور درون آن و ساخت اتمسفری که بازی پیوسته نور و تاریکی فضایش را زنده می‌کنند. در این نگاه زیبایی در نسبت میان نور و سایه نهفته است. همان گونه که تانیزاکی نیز در ستایش سایه‌ها که در اپیزودی با همین نام از آن سخن گفتیم، از زر و لاک تیرو از درخششی سخن میگوید که تنها در نیم سایه معنا می‌یابد. زومتور و تانیزاکی هر دو بر رازی واحد تاکید می‌کنند: نور راستین نه در نبود تاریکی بلکه در همزیستی با آن زاده می‌شود. همانجا که برگی طلایی در تاریکی می‌درخشد و نیم سایه درون را عمق می‌بخشد. در پایان سخنرانی زومتور 3 یادداشت شخصی را می‌افزاید: چکیده‌هایی از تجربه زیسته‌اش در خلق اتمسفر معماری. نخست از رابطه معماری و محیط پیرامون میگوید. برای زومتور معماری بخش از محیط است، نه چیزی جدا از آن. بنای خوب باید با زمین، آسمان و بافت اطرافش پیوند بخورد و به جای گسستن از بستر در آن ریشه بدواند. او از فضاهای میانی سخن میگوید، جاهایی که مردم در آن زندگی میکنند، دوستش دارند و در آن خاطره میسازند. فضاهایی که بخشی از زندگی روزمره‌اند، نه صحنه‌ای برای نمایش.
دوم از پیوستگی و انسجام یاد می‌کند. زومتور می‌گوید وقتی همه چیز در جای درست خود قرار بگیرد، فضا به درستی کار می‌کند و زندگی در آن جاری می‌شود. نوعی هماهنگی در اثر پدید می‌آید که با هیچ نظریه‌ای نمی‌شود توضیحش داد. همان لحظه‌ای که حس می‌کنی همه چیز درست است، بیان که لازم باشد چیزی حذف شود و اگر تنها یک جزء حذف شود، توازن، کلیت و انسجام را برهم می‌زند. و سوم از فرم زیبا می‌گوید. به باور زومتور، زیبایی را نمی‌شود مستقیما طراحی کرد. زیبایی وقتی پدید می‌آید که چیزها به درستی و خوبی ظهور یافته باشند. این زیبایی زاده صداقت در ساخت و پایداری در زمان است. شاید سالها بعد ناگهان ببینی چیزی در بنا شکل گرفته که خودت هم انتظارش را نداشتی. هماهنگی که در یک زیبایی آهسته در طی زمان پدید آمده. برای زومتور فرم زیبا تکمیل کننده انسجام است. و اینجا میرسیم به پایان این اپیزود. از بدنمندی معماری و همسازی مواد گفتیم، از تأثیر صدا، دما و اشیاء پیرامون بر اتمسفر فضا، از مرز میان درون و بیرون، نور و سایه و در نهایت از هماهنگی معماری با محیط و زندگی انسان. زومتور ارزش را در بناهایی می‌بیند که برای مردم پناه و آرامش می‌سازند، جایی برای زیستن و خاطره ساختن با محیط، نه بناهایی برای نمایش و خودنمایی. او از معماری سخن می‌گوید که در سکوت به زندگی انسان معنا می‌بخشد، نه آن پروژه‌های عظیم و پرهیاهویی که از زمین می‌کنند اما با مقیاس انسانی بیگانند. برای او معماری راستین آن است که در کنار انسان بایستد، نه در برابر او. اگر بخوایم ساده تر بگوییم، معماری خوب همچون قطعه موسیقی است که نواخته می شود با فراز و فرود، با سکانس های میان سکون و حرکت، میان سکوت و گفتگو و بازی ظریف با حواس. ما از راه حواس پنجگانه وارد فضا می شویم، با لمس سنگ و چوب، رایحه فضا، صدای گام‌ها بر کف و تابش نور و انعکاس دمای هوا بر پوست. و در همین تجربه بیواسطه است که ناگهان می‌فهمیم چرا دوست داریم ببالیم. این همان اتمسفر فضاست، لحظه‌ای که تجربه ما از معماری را می‌سازد و در ذهن ما ماندگار می‌شود. شاید همینجا باشد که مسیر زومتور ما را به پرسشی ژرف‌تر می‌رساند. چگونه فضا از احساس فراتر می‌رود و به معنا بدل می‌شود؟ به آنچه کریستیان نوربرگ شولز از آن با نام روح مکان یاد می‌کند. در اپیزود 9 پادکست تاقچه به سراغ همین مفهوم خواهیم رفت. روح مکان، جایی که فضا به حافظه و فرهنگ بدل می‌شود و معماری صدای ماندگار حضور انسان است بر زمین. من بهزاد میرزایی یگانه هستم، میزبان شما در پادکست تاقچه. برای دیدن نسخه تصویری این اپیزود و تماشای آرایه‌ها و مفاهیم بصری مرتبط با آن به وبسایت هنر معمار سر بزنید. اگر این اپیزود برایتان الهام بخش بود، آن را با دوستانتان به اشتراک بگذارید و دیدگاه‌هایتان را با ما در میان بگذارید. در پایان از شما دعوت می‌کنم تجربه‌هایتان را از فضاهایی که اتمسفرشان را احساس کرده اید با من و همراهان تاقچه به اشتراک بگذارید. در روشنای خرد و سایه خیال، در پناه آرام اتمسفر فضاهایی که دوست دارید، بدرود.